سلام عرض میکنم خدمت تمامی شما عزیزان. امیدوار هستم که خوب و جور و صحتمند باشین. با یک دیگه از منطق های ریاضیکی خدمت شما عزیزان هستیم که این منطق درباره اعداد اولیه می باشه که چه قسم تشخیص بدیم و مثل روال همیشگی اول کدزنی میکنیم و بعدش هم برای شما عزیزان تشریح میدیم. دوستو کد زدیم و منطق خود نوشتیم مالی نوبت بعد تشریح رسید. دوستو اینجا یک دی فرام نمبر را زدیم تا یک توضیح بسازیم و بعدش هم مای نمبر را به منحیث یک متغیر درست کردیم. گفتیم اگر مای نمبر مساوی به صفر بود بعدش the number 0 is complex را ریتورن کن. گرچه که درست نمیفهمم اما فکر کنم این قسم باشه. بعدش هم مانیم که الف نمبر مساوی به یک است و بعدش ریتورن کن. البته این شروط کلا شروط اولیه است که باید زده شود و گفتیم الس به غیر از او یه کد های ما را اجرا کن. مثلا مین نم را مساوی به 2 قرار میتیم. بعدش هم به اعضای هر متغیر نم که نماینگر از نمبر می باشه داخل رنج 2 الا مای نمبر منفی 1، چرا که اگه خود مای نمبر را هم همون نمبری که ما داخل تابع میگیریم اگه حساب کنه او هم میشه به جمله از اعداد اولیه میره. گفتیم اگر مای نمبر تقسیم میشد بالای مین نم که اینجا کل ما درستش کردیم مساوی به صفر شد. اگر تقسیم کنیم مساوی به صفر شد بعدش بیا ریتورن کو که نمبر بالای از مای نمبر بالای مین نم قابل تقسیم است. اگر نشد یعنی از این شروط نشد مین نم را به اضافه مساوی 1 کو. یعنی بر ما
یکی دیگه هم روی مین نم اضافه شد. اگر گفتیم مای نمبر بالای مین نم مخالف مساوی به صفر، یعنی تقسیم نشد، بر ما ایران ریتون که مای نمبر یک پرایم نمبر است. و بعدش هم اینجا پایین دوستان یک نمبر یعنی گیون نمبر یک متغیر ساختیم که از تایپ اینت اینپوت است و گفتیم که پلیز انتر یور نمبر یعنی نمبر خود وارد بکنیم. بعدش هم پرینتش کردیم، امی با پرایم نمبر دادیم، امی نمبر گرفته شده را و بعدش هم گیون نمبر را داخلش دادیم. دوستان لایک و سابسکرایب یادتان نروه تا میزش بعد و ویدیوی بعد یا البته میتونین یک از ویدیوها را ببینین، ازش لذت ببرید.